پس از گفتگوی شدید و داغ میان احمد مسعود و یار محمد دوستم پسر جنگی مارشال عبدالرشید دوستم، منابع تایید نشده میگوید که فدایان مارشال دوستم بر رهبری پسرش وارد افغانستان شدند. سلام بیننده های عزیز، با یک برنامه جدید و بسیار مهم امروزی ما خوش آمدید. لطفا کانال ما را سابسکرایب کنید. در ادامه مشروع خبرها. جمعیت آلمان به دلیل هجوم پناهجویان اوکراینی به رکود 84 میلیون نفر رسید. اداره آمار فدرال آلمان اعلام کرده است که هجوم پناهجویان اوکراینی به آلمان جمعیت این کشور را در بالاترین رقم تاریخ، یعنی بیش از 84 میلیون نفر رسانده است. رسانه‌های بین‌المللی با نقل از اداره آمار فدرال آلمان گزارش دادند که با گذشت چندمین ماه از آغاز درگیری‌ها در اوکراین، جمعیت آلمان تا پایان ماه جون سال روان به 843 هزار نفر رسیده، یا 1% نسبت به پایان سال 2021 افزایش یافته است. در گزارش آمده است که حدود 750 هزار پناهجوی اوکراینی به آلمان رفتند از تهاجم روسیه در امان باشند. اداره آمار آلمان افزوده است که اکثرا پناهجویان زن هستند. این در حالی است که آلمان قبلا در سالهای 1992-2015 افزایش جمعیت را به این بزرگی تجربه کرده بود. در سال 1992 اندکی پس از سقوط کمونیسم و اتحاد مجدد آلمان، حدود 700 هزار مهاجر وارد این کشور شدند و همچنان در سال 2015 تقریبا 1 میلیون مهاجر از کشورهای مانند افغانستان، سوریه و عراق و این کشور مهاجرت کردند. وزیر اقتصاد آلمان گفته است که ما تا 2035 به پناهجویان ضرورت داریم تا نیروی کاری خود را تکمیل سازیم. خبر دیگر، پوتین در گفتگو با اردوغان از آمادگیش برای مذاکره با اوکراین خبر داد. خبرگزاری تاس روسیه به نقل از ولادیمیر پوتین در یک گفتگوی تلفنی با رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه از آمادگیش را برای مذاکره با اوکراین خبر داده است. دمیتری پسکوف سخنگوی ریاست جمهوری امروز در نقش تویتی نگاشته است که در این مورد به رسانه ها گفته است که پوتین بر حفظ شرایط مذاکره تاکید کرده است. سخنگوی کرملین افزوده است که رئیس جمهور گفت که روسیه آماده مذاکرات است، اما با تغییر شرایط ما نیز تغییر میکند. سخنگوی کرملین همچنان علاوه کرده است که پوتین به اردوغان یادآور شده است که طرف اوکراینی مسیر مذاکره را رها کرده و به همین دلیل عملیات نظامی ویژه ادامه دارد. ترکیه از مدت تلاش دارد که در قضیه جنگ روسیه و اوکراین میانجیگری کند و گفتگوها برای پایان این جنگ را میزبانی کند. چند پیش در اثر تلاش های ترکیه 200 اسیر جنگی میان دو طرف مبادله شد. این کشور همچنان در اثرگیری انتقال غلات از بنادر اوکراین نیز نقش داشته است. خبر دیگر، طالبان جسد 11 نفر جنگجویشان را از پروان به مرکز پنشیر انتقال دادند. منابع محلی در پنشیر میگن که طالبان اجساد بیش از 11 جنگجویشان را از پروان به مرکز انتقال دادند. منابع در صحبت با روزنامه 8 صبح میگن که طالبان اجساد این تعداد از جنگجویانشان را دوشنبه 4 میزان به پنشیر انتقال دادند. با گفته منابع، این شماری از جنگجویان طالبان روز یکشنبه در یک کمین نیروهای جبهه مقاومت ملی در درگیری با نیروهای این جبهه در پریان کشته شده بود. گفتنی است که روز یکشنبه هفته جاری طالبان که قصد حمله بر مغازه نیروهای جبهه مقاومت ملی را در ولسوالی پریان داشتند، با کمین نیروهای جبهه مقاومت مواجه شدند. بر بنیاد گزارش‌های نشر شده، پس از این رویداد طالبان بیش از 50 غیر نظامی را در ولسوالی بازداشت، شکنجه و زندانی کردند. همچنان یک علاقه های ساکنان محل را آتش زدند. طالبان تا اکنون در این باره ادعاها چیزی نگفتند. این در حالی هست که در هفته های اخیر درگیری بین نیروهای جبهه مقاومت ملی و جنگجویان طالبان در پنشیر و اندرابها و بدخشان شدت گرفته است. خبر دیگر، مقام ارشد دریایی میگوید که پس از تسلط طالبان قاچاق مواد مخدر از افغانستان افزایش یافته است. یک مقام ارشد نظامی هند میگوید که پس از تسلط طالبان بر افغانستان، تجارت و قاچاق مواد مخدر در این کشور از نظر کمی و کیفی افزایش یافته است. آجندرا بهادر سنگ، فرمانده نیروهای کل دریایی غربی هند، گفته است که میزان قاچاق مواد مخدر از افغانستان در منطقه و ویژه در اقیانوس هند بیشتر شده است. او گفته است که تجارت مواد مخدر پس از خروج آمریکا از نظر کمی و کیفی افزایش یافته است. بیشتر مواد مخدر افغانستان از طریق پاکستان و ایران میآید. با گفته او، قاچاق مواد مخدر نزدیک به 50% است کالاهای قاچاق در منطقه را تشکیل می‌دهد و این عواقب جدی بر نسل‌های جوان و جوامع دارد. دریا سالار بهادر سنگ افزوده است، کشتی‌های ما عملیات‌های منظم را برای مهار قاچاق مواد مخدر در دریا انجام می‌دهند و محموله‌های قاچاق و ارزش صدها میلیون دلار را ضبط می‌کنند. و افزوده است که آژانس‌های امنیتی هند در یک سال گذشته
مواد مخدر به ارزش هزاران کرور را از مهاراشترا و گجرات کشف و ضبط کردند. این افسر ارشد نیروهای دریایی هند این موضوع را در سمینارهای زیر نام گفتگوی دریای عرب که توسط بنیاد تحقیقات ابزرور برگزار شده بود بیان کرده است. او در سخنرانی خود گفته است که خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان پس از 2 دهه بار دیگر موجب بی‌ثباتی در منطقه شده و مدت‌ها طول خواهد کشید تا وضعیت به ثبات برسد. پیش از این برخی از نهادهای دیگر از جمله شورای اتلانتیک نیز در گزارشی گفته بودند که کاش تولید و قاچاق مواد مخدر پس از تسلط طالبان بر افغانستان از این کشور افزایش یافته است. اکنون بپردازیم به تازه‌ترین جزئیات از مرز میان تاجیکستان و افغانستان. خبر فوری: یار محمد دوستم پسر مارشال عبدالرشید دوستم همراه با 110 سرباز با کمک 3 هلیکوپتر نظامی از تاجیکستان وارد ولایت جوزجان شد. کماندان حامد سیفی همراه با یار محمد دوستم به ولایت جوزجان آمدند. یار محمد دوستم در یک مصاحبه با خبرگزاری آماجی گفتند که در منطقه و دستور پدرش آمده و تا ولایتش را از طالبان بگیرد. یار محمد دوستم افزوده است که من برای حفظ و امنیت نسبی اینجا آمدم. تا چند روز آینده پدرم با قوت کامل و کوبنده به ولایت جوزجان میآید تا تمام ولایت‌های شمالی را از وجود طالبان نجس پاکسازی کنند. این در حالی است که مارشال عبدالرشید دوستم در یک نوار تصویری که چند قبل از این صفحه برایتان به نشر سپردیم، مارشال گفته بود که او پسرش را از بجای خودش به افغانستان میفرستد تا زمینه را برای آمدن مارشال عبدالرشید دوستم فراهم سازد. خبر دیگر: پوتین تازه میگوید که تحریم ها علیه روسیه باعث عمیق‌تر شدن بحران جهانی غذا می شود. رسانه های بین المللی گزارش دادند که رئیس جمهور روسیه در دیدار مجازی با مقام های بخش کشاورزی این کشور با اشاره به اینکه غلات صادراتی از اوکراین به کشورهای اروپایی منتقل می شود گفته است که غرب به بحران جهانی غذا دامن می زند. او افزوده است که این شرایط را به دلیل سیاست های مالی و غذایی برخی کشورها پیشگام تجربه می کنیم و مسئولیت آن بر عهده غرب است. و گفته پوتین، غلات صادراتی از اوکراین به جای کشورهای فقیر و کشورهای عضو اتحادیه اروپا منتقل می شود. پوتین در ادامه مدعی شده است که تنها 4 فروند از 203 کشتی حامل غلات که از 23 سپتامبر بنادر اوکراین را ترک کردند به کشورهای فقیر رفتند. 14 فروند و از 46 کشتی که هفته گذشته از دوشنبه تا جمعه از بنادر اوکراین خارج شدند و کشورهای میانجیگر ترکیه و 25 فروند از 32 کشتی باقی مانده نیز به اتحادیه اروپا رفتند. رئیس جمهور روسیه خاطر نشان کرده است که کشورش امسال 138 میلیون تن غلات برداشت کرده و پیش بینی می شود این میزان تا پایان سال جاری به 150 میلیون تن برسد. گفتنی است که توافقنامه انتقال امن غلات و مواد غذایی از بنادر اوکراین و تاریخ 22 جولای سال روان میلادی میان روسیه و اوکراین با میانجیگری ترکیه و سازمان ملل متحد امضا شده است.